بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در آغاز سوره الرحمن می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. و در آیه دیگری می فرماید که علم الانسان ما لم یعلم. علم الانسان ما لم یعلم. بحثی که امروز خدمت شما عرض میکنیم دوستا، مسئله رشد عقلی انسان ها و بشر هست. خداوند انسان آفرید و بر انسان ویژگی های داد و انسان یکی از مخلوقات مکرم الهی است در این جهان. انسان یک مخلوق مکرم الهی است در این جهان. یعنی خداوند انسان تکریم داد. تکریم به معنای فضیلت هست. تو نسبت به دیگه مخلوقات به نزد خداوند مقام خاصی داری. این تکریم الهی شد. تو به نزد خداوند یک مقام خاصی داری. خداوند برای انسان یکی از صفاتش است که علم الانسان ما لم یعلم. علم الانسان ما لم یعلم. خداوند برای انسان تعلیم داد از آن چیزی که نمیدانست. قبلا نمیدانستی ولی حالا میدانی. خداوند برای تو تعلیم داد. این تعلیم سبب رشد عقلی انسان ها و بشر شد. این موضوع را دوستان عزیز ما اگر کمی به شکل مقایسوی بحث بکنیم که تطور انسان ها یا پیشرفت انسان ها نسبت به گذشته تا فعلا، شاید در آینده خیلی خیلی چیزهای جدید در این جهان رخ بدهد. یعنی انسان خیلی ترقی بکند، خیلی پیشرفت بکند، ولی ما از آینده آگاهی نداریم و دو بحث یعنی قابل از نیست که ما دو رابطه بحث بکنیم، چرا که نمیدانیم که چی چیز صورت خواهد گرفت. ولی این را میتونیم که عصر فعلی را با عصور گذشته یا زمانهای گذشته مقایسه بکنیم. یعنی اگر ببینیم 1000 سال قبل انسان در این جهان بود یا 500 سال یا 100 سال قبل انسان بود، ولی او انسان با انسان فعلی اگر مقایسه کنیم خیلی تفاوت داره. خیلی متفاوت هست انسان گذشته را با انسان عصر فعلی. قبل از اینکه همه وسایلی که انسان ها ساختند و این وسایل همش در خدمت انسان هاست، اگر قبل از ساخت از او برای مردم او را شرح میدادین شاید او را نمیپذیرفت. ببینید شما یک 30 سال یا 40 سال یا 50 سال قبل از اینکه کامپیوتر به دسترس انسان ها قرار بگیرد، بعضی ها میگفتند که شاید انسان یک چپ را بسازد که دو هزاران کتاب جای شود. این از نگاه عقل انسان قابل پذیرش نبود. یعنی انسان گفت چی است؟ این چی چیز است که در اونجا معلومات بیشتری تخزین می شود؟ نه تنها معلومات کتبی بلکه معلومات صدا و سیما هم دو چی می شود؟ جابجا می شود. مثلا ویدیو هاست یا صدا هاست یا این مثل که فعلا این چیزها در دسترس ما قرار دارد. یک چیز دیگر اگر شما متوجه باشین دوستا که ما در برنامه گذاشتن به اشاره کردیم که همین موبایلی که فعلا در دست ما هست دوستا، موبایل یعنی وسیله تماس انسان ها در بینشان. قبل از ساخت موبایل نزد مردم تلفن بود، تلفن های لینی یا سیمدار که توسط سیم و لین و چی بود بسته بود، مردم صحبت میکردن. ولی مرحله رسید که انسان موبایل درست ساخت. اولین چیزی که ساخت مردم بخی تعجب کردند که چگونه دستگاه است
که دو هیچ لاینی نیست، هیچ سیمی نیست، ولی مردم دو صحبت کرده میتواند، مثل تلفن واره. یعنی اولین موبایلی که ساخته شد و چی بود؟ بی سیم بود، تنها به خاطر صحبت کردن بود، مثل تلفن واره. این چی بود؟ این یک پیشرفت و ترقی انسان ها و بشر هست که موبایل ساختن. بعد از ساخت موبایل دوستا ببینین که دو دیگه چی تغییراتی آمد. یعنی همون کسی که این دستگاه را درست کرد ساخت، دوال تغییرات دیگر را ایجاد کردن. آهسته آهسته این موبایل پیشرفته تر ساختن که دو سیستم نوشتن چی کردن؟ جابجا ساختن، مثل کامپیوتر واره. میتونی که در موبایل چیزی بنویسین و سیستم تچ را دو چی کردن؟ یعنی لمس را دو جابجا ساختن. آهسته آهسته در داخل موبایل مثلا یک نور را ایجاد کردن یا روشنی را که در شب از او استفاده می شود یا فلش می گوین. آهسته آهسته دو کامرا را نصب کردن، جابجا ساختن که توسط کامرا چی می شود؟ یعنی فیلم برداری می شود یا تصویر گرفته می شود. این چیز دوستا، این را می گوین رشد عقلی بشر که انسان به مرور زمان رشد می کند. یعنی عقل انسان متوقف نیست که این چیز ساختیم دیگه مسئله تمام شد. این چیز یک انسان ساخت، آهسته آهسته دو تغییرات ایجاد می کند. تغییرات پیشرفته تره که در دستگاه قبلی نبود، در دستگاه قدیمی نبود. این مسئله تعلق میگیرد به چی؟ به رشد عقلی انسان ها. آیه را که خدمت شما عرض کردم، تلاوت کردم، خداوند متعال چی فرمود؟ علم الانسان ما لم یعلم. امروز کفار یا دشمنان اسلام یا جهان غرب دی فکر هستند که اسلام یک دین پسمانده و پسرفته هست. اسلام دینی نیست که مثلا به زندگی ما ارتباط داشته باشد یا مثلا به مسائل علمی ارتباط داشته باشد یا به جهان. نه خیر، چنین نیست. این شبهات است که بالا اسلام وارد می شود، در حالی که اسلام برنامه کامل و شامل زندگی ما شماست. اسلام برنامه کامل و شامل دین ما هست، هم به دین ما ربط دارد و هم به زندگی ما ربط دارد. لذا مسائل علمی که انسان ها دو رابطه بحث میکنن، این خداوند متعال برای ما در قرآن بیان نموده است یا رسول صلی الله علیه و در حدیث بیان نموده است. امروز یک موضوع عامی که علما در رابطه خیلی کتاب های نوشته کردن، بحث های کردن به نام اعجاز علمی قرآن. چه معنی اعجاز؟ یعنی خداوند متعال مسائل را در قرآن بیان نموده که مجمل هست ولی دارای تمام تحولات در این جهان رخ میدهد. دو چیز شامل از او هست. مثلا در سوره النحل خداوند متعال چی میفرماید؟ در سوره النحل میفرماید که والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینه ویخلق ما لا تعلمون. یعنی خداوند اسبها را آفریده است، قاطرها را آفریده است، الاغها را آفریده است، لترکبوها، به خاطر که بالایشون سوار شوید، به خاطر سواری شما است. و زینه، در عین وقت زینت است، یک نوع زیبایی هست. یک اسبی که بسیار زیبا باشد، یک اسب سوار بالایش سوار باشد، چقدر یک شکل زیبایی داشته می باشد. هم زینت است و هم به خاطر خدمت انسان آفریده شده است. بعد از او چی می فرماید؟ و یخلق ما لا تعلمون. این در سوره النحل هست که خداوند متعال می آفرد چیزهایی را که شما نمی دانید. علمای اعجاز قرآن می گویند که همین آیه و یخلق ما لا تعلمون کفایت می کند تمام تکنولوژی، تمام پیشرفت های علمی، تمام ساخت های بشری و انسانی که از امروز آغاز تا روز قیامت هر چیزی که انسان ها می سازد در زیر مفهوم همین آیت شامل است. و یخلق ما لا تعلمون. خداوند می آفرد آن چیزهایی را که شما نمی دانید.
این آیه متبرکه در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله نازل شده. والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینه و یخلق ما لا تعلمون. این آیه در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله نازل شده. اونها میدانستند، رسول صلی الله علیه و آله، صحابه، تابعین، تبع تابعین، تمام علمای امت. خیل میدانستند، اسبها، والبغال قاطرها، همه میشناختند. حمیر الاغها، ایره همه میشناختند، چرا که با او تعامل داشتن. هر کس در خانش یا اسب داشت یا قاطر داشت یا الاغ. و ایره هم میدانستن که لترکبوها و زینه، به خاطر دو چیز است. به خاطر عزیز که بالایش سوار شوین و به خاطر زینت است. مثلا اسب چی است؟ انسان ها خصوصا در تاریخ انسان ها چیز بیشتر در جنگ ها از او استفاده میکردن. در جنگ ها، یعنی در طول تاریخ انسان ها و بشر، اسب ها به خاطر چی بود؟ بیشتر به خاطر جنگ. یک اسب سوار بالای اسب مثلا سوار بود، شمشیر در دستش، بالای دشمن هجوم میکردن. جنگ بود. یعنی رسول صلی الله علیه و آله هم در غزواتش، صحابه هم در غزوات چی میکردن؟ جنگ میکردن و اسب بهترین وسیله جنگ بود. بالایش سوار میشدن. این چیز ایره همه میدانست. و یا بار خود میبردن توسط اسبها. همین قسم قاطر و الاغها به خاطر سوار شدن و یا بار بردن. این چی بود؟ این وسایل ترانسپورتی و زمانه ها بود. اما اخیر آیه سوره نحل که است، و یخلق ما لا تعلمون، این پیامبر علیه السلام هم تلاوت میکرد، صحابه هم تلاوت میکرد، تابعین هم، تبع تابعین هم و تمام علمای امت، تمام مفسرین کرام. ولی این آیه متبرکه یک آیه مجملی هست که در زیر این اجمال تمام پیشرفت های انسان ها و بشر تا روز قیامت شامل می شود. و یخلق ما لا تعلمون. و یخلق ما لا تعلمون. خداوند می آفرد چیزهایی را که شما نمی دانید. یعنی خداوند متعال می دانست که برای پیامبر علیه السلام خبر بدهد که یا محمد یا رسول الله، یا ای رسول من. خداوند برش می گفت که مثلا 2000 سال بعد چنین و چنان چیزها را انسان می سازد. یک چیز به نام کامپیوتر است، یک چیز به نام تلفن است، یک چیز به نام طیاره یا هواپیما هست، یک چیز به نام موتر یا ماشین، یک چیز به نام مترو یا ریلگاری، یک دیگر چیزها. این انسان ها ساختن. یعنی خداوند می دانست که برای پیامبرش این جریان بگوید ولی نگفت. خدا مجمل گذاشتیره تا که این آیه قابل تطبیق باشد در هر زمان و هر مکان. این آیه قابل تطبیق است. تا روز قیامت هر قدر انسان پیشرفت میکنه، چیزها را میسازد، همش زیر از این آیت چی میشود؟ شامل میشود. در اینجا از نگاه لغوی و یخلق ما لا تعلمون، و یخلق ما لا تعلمون. یخلق یعنی فعل مضارع هست، فاعلش خداوند است. و یخلق الله یعنی الله چیست و فاعل هست. ما لا تعلمون، چیزهایی را خداوند می آفرد که شما نمیدانید. حال سوال در اینجاست دوستا، سوال در اینجاست که ما میگیم این چیزها را انسان ها ساختن، ولی برای همین انسان این علم را کی آموخت؟ این نقطه مهم است. درست است این موبایل انسان ساخت، این موتر یا ماشین انسان ساخت، این طیاره یا هواپیما را انسان ساخت، این تکنولوژی را انسان ساخت، ولی علم این تکنولوژی را کی بر انسان داد؟ خداوند متعال داد. که این آیه متبرکه همین موضوع را برای ما بیان میکند که علم الانسان ما لم یعلم. خداوند تعلیم داد انسان به آن چیزهایی که نمیدانست. علم یعنی همین علمی که خداوند بر انسان میدهد
و انسان از این علم استفاده میکند در چی؟ در پیشرفت و در ترقی. این چیز اصل معلم انسان خداوند است. علم الانسان ما لم یعلم، یعنی علمه این چیز فعل است، فعل متعدی هست. معنیش چیست؟ و علم الله الانسان ما لم یعلم. علمه فعل متعدی است، فاعلش چیست؟ فاعلش خداوند است که خداوند معلم انسان شد. مثل که در سوره بقره خداوند متعال در رابطه به آدم علیه السلام میفرماید و علم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائکه. علمه این هم فعل متعدی است و علم آدم فاعلش خداوند است، مفعول به آدم است. و علم الله آدم آیه چیست؟ و علم آدم الاسماء كلها. علم آدم الاسماء كلها. پس معنیش است که خداوند برای انسان علم میدهد و انسان توسط از این علم پیشرفت میکند، ترقی میکند و همین چیزهای جدید در این جهان میسازد. اگر خداوند متعال این علم به انسان نمیداد، انسان هرگز ترقی و پیشرفت کرده نمیتوانست. شما ببینید اگر زندگی انسانها را مقایسه بکنین با چی؟ با دیگر مخلوقات. مثلا در این جهان پرنده هست، اون زنده جان است. حیوانات است یا چارپای ها هست، اونها هم زنده جان است. حشرات است، زنده جان ها هست. یا مثلا حیوانات دریایی هست مثل ماهی و نهنگ و دیگر چیزها. آیا این مخلوقات می تواند همانند انسان ترقی و پیشرفت بکند؟ ابدا. مثلا یک شتر، یک مجموعه شترها مثلا شروع کنند یک اتاق بسازند، می توانند؟ نخیر. یا پرنده ها مثلا می توانند که یک اتاق بسازد، یک خانه بسازد؟ نخیر. یا حشرات می توانند که برای خود یک خانه درست بکنند. اما مثل این خانه ای که ما شما داریم، ما انسان ها 4 اتاق است، مثلا سقف است و دیگر در اونجا برق است، دیگر سیستم ها است، این می توانند؟ نخیر. خداوند متعال تنها همین ویژگی را برای انسان داده است. این از ویژگی انسان است که خداوند برش علم داد و انسان توسط از این علم چی کرد؟ ترقی کرد و پیشرفت کرد. این را میگوید رشد عقلی بشری که به مرور زمان چی میکند؟ این پیشرفته تر میشود و انسان ها در تمام ابعاد زندگی ترقی میکنند، پیشرفت میکنند و چیزهای جدید را میسازند. این موضوع ان شاء الله در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.